سلام دوستان گلم، حالتون چطوره؟ محمد تیموری هستم. آقا امشب اومدیم با یه آموزش به قول خفن دیگه، آموزش این کوکی های خوشمزه و خوشرنگ. ببینید شما اگر میخوای این کوکی رو یاد بگیری تا آخر این ویدیو همراه ما باش. اگر خوشت اومد لایک و کامنت و سابسکرایب هم یاد نره. بریم ببینیم چیکار میکنیم. خب دوستان، ما اینجا یه دونه تخم مرغ داریم، یک پیمانه شکر یا 100 گرم شکر، حالا اگر ترازو نداشتین یک پیمانه، پیکن پود یه قاشق غذاخوری، وانیل هم 9 قاشق غذاخوری. اینا رو خوب مخلوط میکنیم. حالا اینجا 6 قاشق سوپخوری روغن مایع، یه قاشق سوپخوری هم پودر کاکائو. رو هم میزنیم تا کامل موادمون میکس بشه. خب اینجا موادمون رو کامل مخلوط کردیم. ببینید به این تیرگی باید در بیاد کاکائوتون. آرد رو کم کم بهش اضافه میکنید و هم میزنید تا جایی که یه خمیر سفت که به دستای تمیز نچسبه، چسبنده اصلا نباشه، یه همچین خمیر ما باید به دست بیاریم. حالا کم کم اضافه میکنیم، آرد رو هم میزنید تا اون خمیر به دست بیاد. خب دوستان، اینا از خمیر. ببینید به دست تمیز نمیچسبه، نباید شلوول و چسبنده باشه. خب ما حالا میریم اینو تقسیم میکنیم، بگم بعدش چیکار کنیم. خب ببینید به این صورت من 12 قسمت تقسیم کردم خمیرمو، 12 تا 13 تا توپ کوچولو. بعد یه کار دیگه هم میتونید انجام بدید. به این صورت یه تیکه شکلات میذارید وسط خمیرتون، جمعش میکنید و قلقلی میکنید، دقیقا مرکز خمیر قرار بگیره شکلات. خب اینا رو جدا میذارم من. خب دوستان، خمیرامون رو گذاشتیم توی فریزر، 10 دقیقه استراحت کرد. اینجا توی پودر قند کامل خمیر رو قطع میدیم به این شکل و با فاصله از هم میچینیم. فاصلهش هم ببینید، با همقدر فاصله از هم میچینید. خب دوستان، اینم فرمون، فر از قبل داغ شده، دمای 180 درجه وسط فر بذارید. هلوش 8 تا 10 دقیقه هم زمان میبره بپزه. خب دوستای گلم، اینم از کوکی های خوشگل و خوشرنگ ما از فر در اومده. فقط یه نکته ای، اگر میخواید کوکیاتون حالت کلوچه‌ای داشته باشه، یعنی نرم باشه، ترد نباشه، به این صورت کوکی ها رو جدا میکنید از کف دیستون و داخل یه دستمال میچینید و روی کوکیاتون رو میپوشونید. و اگر هم میخواید که کوکیاتون ترد باشه، همینطوری به همین حالت بذارید توی دیستون بمونه تا سرد بشه و ترد میشه. خب دوستای گلم، اینم از آموزش امروز ما. امیدوارم که خوشتون اومده باشه. خیلی خوشمزه است کوکیاش. لایک و کامنت و سابسکرایب هم یادتون نره. دوستتون دارم.